درود و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز. من علی مهربانی ام. خوشحالم که با برنامه رختکن مهمون خانه شما هستیم. امشب فقط آغاز یک تورنمنت نیست، آغاز رویاهاست، آغاز داستان‌هایی که شاید سالها بعد درباره‌شون صحبت کنیم. داستان تیمایی که اومدن تاریخ بسازن، ستاره‌هایی که میخوان نام خودشون رو جاودانه کنن و میلیون‌ها هواداری که امیدوارن این بار جام به کشور اونا برگرده. جام جهانی همیشه چیزی فراتر از فوتبال بوده. جایی که احساسات ملت‌ها به هم گره میخوره، جایی که اشک و لبخند، شکست و پیروزی، امید و ناامیدی در کنار هم معنا پیدا میکنه. از شگفتی‌های غیرمنتظره گرفته تا لحظاتی که برای همیشه در تاریخ فوتبال جهان ثبت میشه. وقتی از جام جهانی صحبت میکنیم، بعد از اون حرف از ستاره میشه، حرف از قهرمانا میشه. کشور ما درسته تا حالا جام جهانی نبرده، درسته تا حالا قهرمان نشدیم، اما قهرمانای فوتبالیست زیادی رو داشته. صحبت من از تیم ملی فوتبال الانمون نیستش، بازیکنانی که انتخابشون، باورشون به دور از ملتشون بوده. نه، صحبت من از قهرمانایی، از ستاره‌ایه که جاودانه شدن. میخوام اول برنامه رو شروع کنیم با ویدیو یکی از این ستاره ها. نه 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 یه اون تو قبل میخوام بخوام بس شدی بله، جاویدنام داوود آبی. ما رسممونه که روزهای سه‌شنبه و پنجشنبه که برنامه رختکن رو داریم، هر برنامه شروعش با اسم و داستانی از یک جاویدنام باشه. برنامه امشب جاویدنام داوود آبی بود که نگاه کردیم. 27 ساله بود، سابقه حضور تو تیم جوانان استقلال داشت و در شاهین ویلای کرج توسط نیروهای بسیج تیر خورد و کشته شد. به قتل رسید مثل هزاران تن دیگه. نامش جاوید باد و یادش گرامی. خب حالا ما میخوایم صحبت کنیم برنامه که اصلا اسمشو گذاشتیم رختکن، داستانش چیه، میخوایم چیکار بکنیم. دو تا مهمون خیلی خوب داریم. من اول معرفی کنم، کشیش هرمز رو داریم اینجا کنار خودمون که مهمان برنامه امروز هستن و آقای محمد رضا مهربانی، پدر پیشکسوت فوتبال، البته پدر برای من پیشکسوت فوتبال و کارشناس برنامه ما که کمک میکنن در این مدت 40 روزه ما رو همراهی میکنن. عزیزان خیلی خوش اومدید. کیش هرمز بفرمایید. من افتخار دارم با همچین سلبریتی تو برنامه هستم. خیلی ها نمیدونن شما سابقتون در تیم ملی در ایران، شما جزو بهترین دروازه‌بان‌های دنیا انتخاب شده بودید وقتی بازی میکردی. الان هم که به نظر من بهترین مربی هستی. مرسی. منم سلام میکنم خدمت شما از بینندگان عزیز و میخوام از اینجا تبریک بگم به خاطر این رویدادی که الان داره اتفاق میفته. رویدادی جهانیه، یعنی شما اگه نگاه کنید ما هیچ وقت نمیتونیم اینطور این تعداد کشور رو مخصوصا امسال دور هم جمع کنیم و این خودش یه نوع قول معروف تبریک بزرگ داره که بخوایم اینو بیاریم توی صحنه ماهواره که بتونیم ببینیم. خب یه واقعیتی که هستش، من کاملا موافقم، یه رویداد جهانیه، ولی
وقتی من نگاه میکنم به عنوان یه جوون ایرانی برای ما چقدر درد داره. من نگاه میکنم هوادارا الان خب تو همین دالاسی که ما ساکن هستیم تو مرحله گروهی 4 تا بازی برگزار میشه، میبینیم چقدر تو من رفته بودم چند روز پیش فرودگاه، دیدم چقدر از کشورهای مختلف هوادارا دارن میان. از سال قبل اون روزای آفشون و تعطیلشون رو هماهنگ کردن، بلیط گرفتن، با همدیگه دارن برنامه‌ریزی میکنن که فوتبال رو بیان ببینن و یه مدتی خوش باشن، شادی کنن و جشن بگیرن. اما وقتی به داخل ایران خودمون نگاه میکنیم، فوتبال به نظر من بزرگترین و قوی‌ترین مقوله‌ای بود که ما مردم ایران رو با هم متحد میکرد. فرق نداشت چه میخواست حکومت اصلاح طلب باشه، اصولگرا باشه، خاتمی باشه، احمدی نژاد باشه، هر چی بود ما همیشه پای تلویزیون میشستیم فوتبال رو نگاه میکردیم. خاطرهامونو که مرور میکنیم قشنگتریناش اون فوتبالیا هستش. اما کار به کجا رسیده که الان مردم ما هیچ اشتیاقی مثل قبل ندارن، اون رغبت مثل گذشته رو برای فوتبال دیدن ندارن. نمیتونیم سفر کنیم، نمیتونیم جایی بریم، نمیتونیم واسه مسابقات فوتبالی حتی یه چیپس و پفک و تخمه تهیه بشه که بشینیم پای تلویزیون ببینیم و شاید تنها کاری که میتونیم بکنیم همین با همدیگه دور همدیگه جلوی تلویزیون واسه 90 دقیقه بشینیم و از فوتبال لذت ببریم. این یکی از ویژگی‌ها و خاص بودن‌های فوتباله. قبل از اینکه ما بخوام برنامه رو شروع کنیم، میدونم کارهای زیادی داریم، قسمت‌های مختلفی دارم، اصلا میخوام بپرسم از شما کیشورماس به عنوان مدیر شبکه 7، شبکه مسیحی فوتبال ربطش چیه؟ ما چرا اینجاییم؟ هدفش چیه؟ خب اونایی که ما رو میشناسن تعجب نمیکنن، چون میدونن که ما در شبکه 7 ما دیوارا رو میشکنیم و این که برای خدمت ایران فقط مسائل روحانی نیست، برای اینکه مردم ایران رو ما بتونیم خدمت بکنیم تو 7 حوزه، تو همه لایه‌های جامعه ما میخوایم که باشیم، تشویق کنیم، تاثیرگذار باشیم و درستی و راستی و محبت و مهربانی رو وارد همه جا بکنیم. ورزش یکی از اونهاست. ورزش و هنر یکی از چیزهایی که ما شروع کردیم و این برنامه نشانه یه کار قلبیه. یه چیز نیست که یه دفعه جوگیر شدیم میگیم مثلا الان جام جهانی انجام بدیم، گرچه خیلی هم مهمه، شروع خوبی داریم، ولی تعهدی که ما به ورزشکارا، به ورزش و هنرمندا داریم یک تعهد قلبی و دراز مدته. بله بسیاری. حالا البته کیشور من خودم بگم من یه ذره جوگیرم شدم واقعیت. اگه نگاه کنید لباس برزیل پوشیدم، کلاه، دستبند. من برزیل، آخه برزیل یکی از استان‌های در واقع 33مین استان ایران بود که از ما جدا شد متاسفانه و ما ایرانیای به خصوص بچهای جنوب برزیلی که هستن، من که طرفدار برزیلم و یه مسابقه هم ما داریم. ما اینجا یه کاپی داریم، بچه‌ها اگه نشون بدن تو اینجا بذارید من بیارمش جلوتر که معلوم شه. ما کاپ جام جهانی داریم و حالا داستانش چیه؟ البته تو ابعاد کوچیک‌تر طلا هم نیستا، حالا نمیدونم اون اصلی هم طلا هست یا نه، ولی این میخوام یه مسابقه برگزار کنیم توی شبای سه‌شنبه و پنجشنبه به ساعت 6:30 به وقت تهران که ما برنامه رختکن رو داریم. ما میخوایم مهمانانی که میان مسابقه بین خودمون تو بچهای شبکه 7 باشه، ازشون پیش بینی بگیریم. یعنی چی؟ بپرسیم به نظر اونا، البته تو مرحله گروهی ها تا 1/16 هم میتونن نظرشون رو تغییر بدن، اما مرحله بعدتر نه. بپرسیم به نظرشون چه تیمی این جامو بالا میبره. برای همین من که مشخصه دیگه، آن چیز که عیان است چه حاجت به بیان است. برزیلته. از نظر من برزیل امسال برای 6مین بار قهرمان جام جهانی میشه. شما چطور؟ اون پیرنتو باید بدی به من. شما هم برزیل. من بازی‌های مقدماتی دوستانه رو چند تاشو وقت کردم، البته خلاصه هاشو دیدم مثلا برزیل از همه قوی‌تره، انقدر هم بازیکنای تک تکشون واقعا عالی ان، بعد تیم، چه تیمی، چقدر قشنگ با هم بازی میکنن. من میگم برزیل. من یکم مذهبیش کنم، بیشترین آمار مسیحیان بازیکنان برزیل داره. اتفاقا اینو بگم، ما در این سالهایی که هست ما با ورزشکارای برزیلی در تماس بودیم و یه زمانی بود که ورزشکارای مسیحی فوتبالیست معروف برزیل یه مؤسسه بود گفت من شما رو با اینا آشنا میکنم، اینا رو برن ایران. گفتم خوبه ولی الان نه، تو اون شرایط نمیتونن چون که مسیحی بودنشون رو اعلام بکنن، ولی حالا ایران که باز بشه ما در بازیکنای مسیحی برزیل خیلی رابطه خوبی داریم، میاریمشون ایران. اصلا بهشون گفتم برید ایران، شما یک
کارگاه فوتبال بذارید برای جوانان. مدرسه گفتن فوتبال. چه فکر خوبیه میکنیم. پس آینده بازیکنای برزیل رو ما شبکه 7 میبریم ایران. آمین آمین. حالا فقط هم فوتبال نیست، ورزش‌های دیگه هم هست. مثلا ما یکی رو که من فکر کنم 1 ماه پیش بود دیدم، مهمون خود ما بود تو استودیومون، در واقع قهرمان UFC بود که بازنشسته شده بود، 4 میلیون خورده فالوور داشت تو اینستاگرام و مسیحای سرسخته که دل و قلب برای ایران داره. خب من نوشتم ما اینجا می‌نویسیم برنامه بعدی مشخص می‌کنیم. ما کیشیش هرمز گفتم برزیل. حالا من یه سوال برام پیش اومد، اگه برزیل قهرمان شه من جامو باید ببرم خونه یا شما؟ خب میتونیم یک پیش بینی دیگه بکنیم، مثلا چنده. آها اونجوری مشخصش کنیم. آخر مثلا 2 تا تیم آخر کیا بودن، هر کدوم کلا درست‌تر گفتیم. یه پیشنهادی دادن چیکارش کنیم؟ چی؟ پیشنهاد من اینه که فعلا شما دعوایی برای سر جام نکنید، چون که من مطمئنم اسپانیا قهرمان میشه. کوریا از الان شروع شد. پس من اینجا یادداشت میکنم رضا مهربانی اسپانیا. حالا من دلیل دارم. بفرمایید. چرا؟ اول بیام تو صحبت‌های که شما عزیز که گفتن 7 حوزه ما با فعال هستیم. 7 حوزه یکی از حوزه‌ها ورزشه. من نشونه بارز خود این هستم. چرا؟ چون که من توی ایران که بودم هم توی لیگ بازی می‌کردم، هم فعالیت ورزشی در سطح کشوری داشتم و هم خدمت می‌کردم که و مانع نشد این ورزشی که بخوام انجام بدم، مانع نشد از خدمتم و اون خدمتی همزمان بود. یعنی میشه این کارو کرد. یه تبلیغ درسته دیگه. خدا رو میخوای نیاز نیست همه چی رو بذاری کنار. اتفاقا خدا میگه من اونا رو بهت دادم ازشون استفاده کنی، چه ورزشه، چه هنر، سینما، موسیقی و حالا قسمت‌های دیگه مثل اقتصاد، مثل سیاست. ما قرار نیست مسیحا فقط مختص به کلیسا بشیم، دعا و روزه بشیم، نه، اتفاقا مسیحایی میشیم که توی 7 حوزه میتونیم بدرخشیم. عیسی مسیح یکی از دستوراتش این بود بروید، نور و نمک باشید، یعنی رفتن و بودن. اتفاقا ما اعضای کلیسای 7 رو تشویق میکنیم همین، برید تو تجارت، برید تو میدیا، برید تو سیاست برید. ما برنامه سیاسی داریم و دلیلش اینه که مسیح به ما میگه هر جا میرید باید نمونه باشید، مردم رو دوست داشته باشید، نور باشید، نمک باشید، فاسد نباشید، دروغگو نباشید، راست باشید. پس احتیاجه که ما مسیحیان تو حوزه‌های مختلف بریم باشیم، محبت کنیم، خدمت کنیم و شخصیت و راستی و درستی ما رو ببینن تا خدای ما رو جلال بدن. اگر اینا چه آدمای خوبی هم. ما اگر مسیح نبود ما آدمای خوبی نبودیم. ولی این که میگی باید برویم، ما باید بریم تو جامعه، دوستشون داشته باشیم و همون جایی که هستن خدمتشون کنیم. کاملا درسته. حالا خب میخوام بهتون توضیح بدم. ما تو برنامه رختکن، میدونم برنامه‌های فوتبالی دیگه تو شبکه‌های دیگه داره ساخته میشه، پخش میشه که اونا هم عالی هستن، شاید خیلی تخصصی تر باشن. ما قراره تو رختکن به یه نکاتی بپردازیم که برنامه‌های دیگه نمیپردازن. قرار نیست بیایم اینجا فقط مذهبی صحبت کنیم، قرار نیست روحانیش بکنیم، 100% تلفیقش خواهد بود، اما به قسمت‌هایی می‌خوایم بپردازیم که برای خودمون و فکر می‌کنیم برای شما هم جلب توجه می‌کنه. حالا خب من نوشتم که شرموز برزیل گفت، محمد رضا مهربانی عزیزم که اسپانیا رو گفتن، تا ببینیم بقیه چی میگن. حالا مهمونایی که دفعه بعد میان. یه قسمتی که داشتیم صحبت با هم می‌کردیم، می‌خوام یه آمار بدیم دیگه. میدونم الان بازی امروز روز افتتاحیه هم هست، حالا به اون میپردازیم. آمار این که اصلا قبل اینکه بخوایم به افتتاحیه بپردازیم و چه بازیای شروع میشه، کجا هستش و یه سری آمار از شما داشته باشیم، این که تو آمریکا الان یه سری از کشورها هوادارش اصلا نمیتونن بیان ببینن. گفتیم همه دنیا میان میبینن دیگه. چه کشورهایی؟ بچهای استودیو بندازن این اکثر بالا. ما وقتی نگاه میکنیم این کشورهایی که اصلا حق حضور تو آمریکا رو ندارن: سنگال، غنا، کنگو، کشور عزیز ایران، اردن، کیپر، ازبکستان، الجزایر، هایتی، مصر و اکوادور. طرفداران این کشورها اصلا نمیتونن ویزای آمریکا رو بگیرن که بیان ببینن و به واسطه سیاست‌های جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران کشور ایران هم جزو این لیست هست. شوربخته.
ایرانی تو آمریکا زیاد داریم اینا. 2% از افراد خارجی که تو ایران هستن ایرانی هستن. من ایرانی داشتم زیاد نگاه داریم. میکردم بین 14 کشوری که در واقع افراد خارجی که ملیتی که داخل ایران هستن، شیشمی ایرانی‌ها هستن که یه آمار خیلی زیاد میشه. 2 میلیون چند نفر؟ حالا سرشماری دقیقش رو نزده بود ولی بیشتر از 1.5 میلیون میشه. حالا جالبه، تو بحث‌های بعدی به اون میپردازیم. اگه موافقین بریم سراغ امروز دیگه. افتتاحیه است بعد 4 سال. 2022 تو قطر بود. آرژانتین به اون صورت رویایی با کاپیتان محبوب خودش لیونل مسی قهرمان جام جهانی شد و بعد 4 سال رسیدیم به مسابقات جام جهانی 2026 به میزبانی 3 کشور: کانادا، آمریکا و مکزیک. همزمان تو 3 کشوره. بچه‌ها اسلایدش هم الان میندازم بالا که بازی‌های امروز بین چه تیمایی هست. افتتاحیه که بین بازی مکزیک و آفریقای جنوبیه تو مکزیکو سیتی ساعت 8:30 شب به وقت تهران. بازی بعدی ساعت 9 شب به وقت تهران در شهر تورنتو بین کانادا و بوسنی هرزگوین. یه خاطره ما داریم با بوسنی دیگه، بازی که باید می‌بردیم مساوی شد، جام جهانی که با کیروش بودیم، همه فوتبال دوستا یادشونه. و بازی آخر آمریکا پاراگوئه که فردا به وقت تهران میشه. یکی از این برای ماهایی که تو آمریکا هستیم به نفعمونه خب ساعت‌های بازی‌ها، چون قبلا 3-4 صبح ما میشد، الان برای ما 3-4 ظهرمون میشه. واسه دیگه کسایی که تو حالا اروپا و آسیا هستن خب ساعت‌ها فرق می‌کنه که 3 شب میشه و بازی سوم هستش. پیش بینیمون کردیم. آقا رضا شما یه فکت به ما بگید، یه سری آمار بدید. وقتی که جام جهانی میاد همیشه تقابل بهترین تیمه که قهرمان شده، یه موقعی یه تیمایی هم بدترین تیم‌ها که اومدن، به خصوص که الان 48 تایی شده. یه سری بهترین و بدترینا به ما میدید؟ خب این جام جهانی 2026 یکی از ویژگیاش اینه که از نسبت به جام جهانی‌های قبلی اینه که تعداد بازی‌های مقدماتی بیشتر بود، هم تعداد تیمایی که الان شرکت کردن. من یه آمار اگه بخوام بدم که روز اول که بدونیم چند تا تیم، چند تا بازی‌ها تو کجا انجام میشه، برای اولین بار 48 تا تیمه که قبلا 32 تا بود تو جام جهانی و الان 16 تا کشور اضافه شده. تعداد بازی‌ها 104 تا بازی بود، توی قطر 64 تا بازی بود. یعنی 40 تا بازی الان ما توی جام جهانی 2026 بیشتر داریم. برای اولین بار توی 3 تا کشور میزبانی هم انجام میشه، توی 16 تا شهر. 12 گروه 4 تایی هستیم، 32 تا تیم، 3 تا کشوری که داره میزبانی میکنه، 48 تا تیم ببخشید. تاریخش البته یه خوبی هم داره، مثلا واسه یه سری تیم‌ها خوبیه، برای یه سری تیم‌ها باور نکردنیه. ایتالیا 3 دوره قهرمان جهان برای 3مین بار متوالی جام جهانی نیامده. خب به خاطر اینکه عدالت واقعیت درست نیستش دیگه. اگه نگاه کنیم تیم‌های اروپایی اصلا سطح بازیشون، سطح فوتبالشون خیلی بالاتر از قاره‌های دیگه است و سهمیه‌هاشون به خاطر اینکه 48 شده برای اروپا زیاد نشده. مثلا ما نگاه می‌کنیم الان برای اولین بار عراق داریم که تو جام جهانی حضور داریم. اردن فکر نمی‌کنم تو خواب می‌دیده که بیادش مثلا جام جهانی. هایتی رو داریم. من اصلا فکر می‌کردم مثلا هایتی یه شهری احمدی نژاد میگفت انگلیس جزیره. من فکر می‌کردم هایتی یه پایتخت یه کشور آفریقایی که در واقع هایتی که یه استودی هم داره برای طرفدار تیم استقلال میدونن، مهاجمشون نازون در واقع مهاجم تیم ملی هایتی هم هست که حضور پیدا میکنه. البته هایتی هم کلی مشکل دارن سر ویزا و این داستانا و اما ایتالیا حضور نداره. بفهم. فینال بازی‌ها توی نیویورک برای قهرمان 50 میلیون دلار در نظر گرفتن و این یکی از ویژگی‌ها این که تیم آخر هم حتی این دوره جایزه میگیره. تقریبا نزدیک 10 میلیون دلار جایزه تیم آخره و نسبت به قطر که 440 میلیون دلار برای گذاشته بودن برای جوایز، امسال 727 میلیون دلار گذاشتن برای نزدیک به 2 برابر شده و جالبه. خب افزایش داشت. بله، یه چیز دیگه ای که بوده
ما وقتی نگاه میکنیم به تعداد بازیکنایی که از تیم‌های مختلف، مثلا استقلال، پرسپولیس، تراکتور، من دارم داخلیشو صحبت میکنم، سپاهان، همه تیم‌های لیگ برتری، نماینده هر تعدادی که توی جام جهانی دارن تو تیم ملی کشورشون، فیفا به اون باشگاه‌ها پول میده. اما اینو یادمون نره، پول‌های سال‌های گذشته، جوایز و پاداش‌هایی که فدراسیون فوتبال ایران گرفته بلوکه شده، به دست فدراسیون نرسیده، فقط میتونن توی کارهای اداری که مربوط به فیفا هستش خرج کنن. حالا قبل از اینکه بخوایم بقیه آمار از شما داشته باشیم، پیشمون من دیدم شما این خب بغل خط هم هستید دیگه، ما اینجا الان ستمون دروازه باشه شما آب آوردید، کلاه آوردید. کلاه آره، من این کلاه چیه نذاشتید سرتون؟ آخه گفتی کی برنده میشه، من میدونم که یه چیزی هم نوشته رو کلاتون. چی بخون؟ بذارم بخونم میام نزدیکتر. Jesus wins. Read the final chapter, God wins. بله نوشته. آره. God آخر wins. بازی خدا برنده میشه. و امروز داشتم میامدم مثلا گفت این کلاه چیه گذاشتی؟ گفتم حالا جام جهانی نمیدونیم کی برنده میشه، ولی روی زمین در ایران ما آخر داستان رو میدونیم در ایران کی برنده میشه. این جنگ و اینا میاد و میره و میاد، ولی آخرش چون خدا آخر بازی رو گفته توی کتاب مقدس، گفتم به همسرم گفتم من این فیلمو قبلا دیدم، من میدونم آخرش چی میشه، این بازی چند میشه، بازی جنگی که روی زمین است، جنگ روی انسان‌ها، جنگ برای آینده ایران جنگه و من میدونم آخرش کی برنده میشه در ایران. من نگاه که میکردم که شما تو راستای حرفاتون کلیسای تبشیری که تو آمریکا هستن نوشته بودن که بزرگترین فرصت الان هستش که ما بتونیم بشارت بدیم بیرون ورزشگاه به طرفداران، هوادارانی که میان و از این فرصت میخوان استفاده کنن. میدونیم بازی‌های زیادی هم تو آمریکا داره و انجام میدن. من یه چیزم به بینندگان بگم، ما بازیایی که دالاس برگزار میشه گزارش براتون خواهیم گرفت، یعنی میریم استادیوم به جای شما، از حال و هوای ورزشگاه، از حالا اون خدماتی که میدن، اتفاقاتی میفته، با خود هوادارا مصاحبه میکنیم و فیلم‌ها رو تو برنامه‌های بعدی قطعا بهتون نشون میدیم و پخش میکنیم. ما یه امیدم داریم اینی که اگه ایران توی گروه خودش دوم بشه، آمریکا هم اون طرف بیاد دوم بشه، بازی میخورن به هم توی دالاس. تو دالاس بازی میفته توی دالاس. من اینو نمیدونستم. ایران و اونجاست که ما میتونیم بریم پرچم شیر و خورشید و بله، فراخوان شاهزاده عزیزم دیروز بود که با پرچم شیر و خورشید حضور پیدا کنید. حالا من میگم این آخوندا واقعا حالا درسته کاره ما، ولی بدشانس هم هستن، یعنی همه چی این چرخه میگرده براشون. خب دنیا مالی وزیر ورزش گفته بود که اگه پرچم کشور دیگر رو بیارید تو استادیوم، سرود دیگه ای پخشه، چیز دیگه ای باشه، تیمو میکشن بیرون. همون سیستم علی پروین دیگه میگفت تیمو میکشن بیرون، آقا بازی نمی‌کنیم، یا فیروز کریمی که معروفه به اینجور کارا. کیشور روزنه من میدونید یا نه، بازی توی مرحله گروهی ایران با مصر بازی داره، هر دو کشور عربی سرسخت مسلمون. بازی کجا؟ سیاتل. سیاتل شهریه که از سال 1976 من خندم میگیره آخه این تقابل همایش دور افتخار همجنسگرایان و دگرباشان جنسی برگزار میشه. یعنی دقیقاً 26 جون که بازی ایران و مصر هست، بیرون ورزشگاه اینا هم این داستان برنامه خودشونو دارن و بعدم خب خیلی هاشون میان تو ورزشگاه دیگه. و هر دوی فدراسیون فوتبالا، چه ایران چه مصر، اعتراض کردن به فیفا، نامه زدن، گفتن آقا این بازی ما ساعتش عوض شه، روزش عوض شه، محل برگزاریش عوض شه، که فیفا هم مخالفت کرد. خب فیفا که باج نمیده به اینا و بازی برگزار میشه. اونم یه تقابل دیدنیه دیگه، ببینیم چی میشه. جالب هم هست چون که این بازی با هم دیگه یه جو تطبیق داره. برای بازی اصلی که ایران و مصر هست، کاپیتانای دو تا تیم بازوبنداشون باید پرچم رنگین کمانی باشه. دیگه نور علان نور شد. اجباریه؟ بله این قانونی برای حمایت نور علان نور شد دیگه، به خاطر اینکه سالها بازی‌های لیگ انگلیس هفته‌ای که حمایت از همجنس بازان بود پخش میشد، تلویزیون ایران کلا اون هفته رو پخش نمی‌کرد به خاطر پرچم کرنل که می‌ذاشتن رنگین کمانی بود یا بازوبندا. و خب حالا این اتفاق داره میفته، ببینیم چی میشه. از اون ورم دو تا بازی ایران تو لس آنجلسه که می‌دونیم بیشترین تعداد ایرانیان پادشاهی خواه،
حالا با هر حزبی، با هر سیاستی که قبول دارن 100% مخالف جمهوری اسلامی هن، اونا میرن ورزشگاه و قشنگ مشخصه، قابل پیش بینیه که یه دل سیری به ضد بازیکن‌ها و فدراسیون فوتبال شعار خواهند داد. باید ببینیم راهکارهای جمهوری اسلامی چیه. تیم ملی تیم ما نیست، مردم ایرانی برای همین تشویق نمی‌کنن. تو قطر هم وقتی که ایران باخت رفتن جشن گرفتن. کشته دادیم ما و جام جهانی قبلی وقتی که بازی ایران و انگلیس بود که ایران 6 تا خورد 6 تایی شد و مردم ریختن تو خیابون، خوشحالی کردن و جمهوری اسلامی همونجا هم آدم کشت. ما جاویدنامه‌ای داریم از اون شب تلخ که این اتفاق افتاد. اما یه خوبی که داره تو قطر به اسم خبرنگار کیش هرمز و آقا رضا به اسم خبرنگار و نمیدونم بادیگارد، یعنی جمهوری اسلامی هر چی بسیجی بود با خودش برده بود، برای اینا کارت گرفته بود. دیگه مارک روبیو و وزارت خارجه آمریکا از این خبرا نیست، به هیچ کدومشون ویزا ندادن. تازه واسه پت پت کرد تلویزیونه، آره، واسه در واقع حتی مسئولین فنی هم یه سریا به خود مهدی تاج هم حتی ویزا ندادن که حضور داشته باشه به خاطر سابقه ای که داره. خب تو این چند دقیقه باقی مونده که ما داریم میخوام یه سری آمار از شما داشته باشیم از جام جهانی‌های گذشته، بهترینا و بدترینا، تا بعد بگیم که سه شنبه هفته آینده بازی‌ها شروع شه. ما گلا رو نشون میدیم، خلاصا رو میدونم شما میبینید، ولی میخوایم تجزیه تحلیل کنیم. میخوایم هر بار داستان کوتاهی از یک فوتبالیست کنونی که مسیحیه، فعالیت‌های مسیحی هم داره، بیاریم در موردش بپردازیم و مهمانامون هم عوض خواهند شد. یه آمار دیگه که داریم که کل از موقعی که استارت خود جام جهانی 206 تا تیم شرکت کردن که الان 45 تاش بلیت ورود جام جهانی 2026 و 3 تا هم از پلی آف اومدن که شد 48 تا. 45 تا مستقیم. بله 45 تا مستقیم، 3 تا هم از پلی آف اومدن. 16 تا تیم مال اروپا، 9 تا مستقیم به اضافه یکی پلی آف از آسیا اومد، 9 تا مستقیم و یکی از پلی آف از آفریقا اومد، 6 تا. البته هایتی فکر کنم آمریکا جنوبیه اگه شما کنم. 6 تا هم مستقیم به اضافه یه پلی آف از آمریکای جنوبی اومد تیم، 6 تا هم تیم از آمریکای شمالی، 3 تا هم که تیمایی که هستن میزبان هستن. درسته. یک تیم هم از اقیانوس اومد که نیوزلند میشه. استرالیا نیومد. استرالیا نه. 204 تا بازیه، 225 تا توی 204 تا بازی که 674 تا گل توی اروپا رد و بدل شد. 225 تا بازی تو آسیا انجام شد. اینو برای مقدماتی اینا. مقدماتی بعد. 259 بازی آفریقا، 90 تا بازی آمریکای جنوبی، 99 بازی آمریکای شمالی، 4 تا بازی هم توی پلی آف بین قاره انجام شد. بله بسیار عالی. یه آماری بود که حالا ما ببینیم مثلا تیم‌ها چه جوری اومدن، به چه سبکی اومدن. بازی‌ها امشب شروع میشه و فردا به وقت تهران ادامه خواهد داشت. میدونیم بازی‌ها هفته‌های شلوغی داریم، بازی خوبی هم هست تو مقدماتی، چند تا بازی خیلی خوبه. یکیش بازی انگلیس کرواسی که تو دالاس ما میریم ورزشگاه که گزارش هم تهیه کنیم و حالا بازی دیگه‌ای که هستش ببینیم جام جهانی چطور خواهد بود. قبل از اینکه برنامه تموم بشه باز بهتون میگم برنامه رختکن سه شنبه و پنج شنبه ساعت 6:30 به وقت تهران به صورت لایو در خدمت شما خواهیم بود، مهمون خانه هاتونی و من میخوام یکی از هواداران فوتبال عکسشو داشته باشیم، عزیزی که عاشق فوتبال بود، آرزو و امید داشت، مثل خیلی پسر بچه‌های دیگه زهرا میرفت تو کوچه فوتبال بازی کنه تا به رویاش به شاید برسه. عکسشو بچه‌ها اگه بذارن، کیان پیرفلک عزیز، کیانی که به دست جمهوری اسلامی کشته شد و از ما گرفته شد. نامش جاویدان و یادش گرامی. مرسی. سه‌شنبه شب ساعت 6:30 به وقت تهران با ما همراه باشید.